بزرگی شده گذشت از اون روزا چند سالی زود، روزایی که فکرمون شهربازی بود. به قول تو همون روزایی که علافی بود، اما قشنگ بود، هر جنگ سرکاری بود. سکوت عجیبی بود، شهر خالی بود. یادش بخیر چقدر جنجالی بود، دلی شلوغ ولی پر تنهایی بود. اینا خاطرات خوب با شهرداری بود. یه سری از بچه‌ها جنبلی شدن، یه سری بای دادن و رفتنی شدن. واسه نوشتن درد و برق کمه مجبورم بدنم و خطی کنم. من یه آدم لالم که زیاده حرفام، یه معتاد لعنتی به سیگار مگنا. چند سال گمم تو روزایی که گل خودم آجر میذارم رو دیوار غم ها. زیادن تو دل من حرفای نزدم، حرفایی که باعث گرمای تنمن. دردای تو دل تو دردای منم هست، حس میکنمشون با اعضای بدنم. من غروب و خوب دوست دارم، تنم با سختی و زود جوش دادم. وقتی بهتر میشم و بدتر نشه، حرفای گردیش خوب گوش دادم. یالا باشو دیگه بیا سری بریم دیره، تا همراهم نیایدی نمیشینه. حتی اگه با منم سلیقه نیستی، یالا باشو بیا بریم غریبه نیستی. یالا با تو بذار توی سفره ما، یالا تو هم بیا قاطی افته. یا یکم نفس بکش توی نوای سنگین، حالا با کلمه در جمله بسار. میکشم دردامو مثل نقاش، میکشم فریادو مثل ارباب، میکشم نفسو تو زندگیم باز، میکشم سیگارم و عین فیلم ها. حالا که هر از گاهی سر میزنی به من بدون روزایی بود خیلی جنگیدنی. چقدر حرف از قصه و غم میزنی، بیخیال مداد من فروشی چند میخری. یواش همه چیزای من اینجا حراج، مداد و خودکار و دفتر و تراش. حراج نفس من واسه گنده تراش، حراج زندگی و تموم اون غماش. قلب من با کلی درد و پارگی و خراش، حتی رفاقت تو حتی قشنگی شباش. همه چیزم حراج، همه چیزم حراج. اما یادت باشه کردم زندگی و فداش. تویی که از معرفت دم میزنی، تویی که با همه موسیقای من لب میزنی، تویی که عاشق صدام و حرف منی. اینا همه فروشی هم بگو چند میخری. میخوام بدونم مثلا اهل جنگیدنی، میخوام بدونم تو قصه ها دم میزنی. به تو نمیاد تو دنبال خندیدنی، تو دنبال سوژه واسه رقصیدنی. اون مداد الکینی علی مینویسه باهاش، هر جایی میره اونم دیده میشه باهاش. گلوی ما چند سال زیر تیغ داداش، پس بده مداد بقی خریش صاحبش. الکینی مینویسه باهاش.